چند وقت پیش من برای یک کافی شاپ تیزر تبلیغاتی ساخته بودم و توی اون تیزر از یه سری از خطوط استفاده کرده بودم. به همین الان اون خطوط رو میتونید دور و بر خودم هم ببینید. حالا می‌خوایم ببینیم که چه جوری میتونیم با استفاده از افتر افکتس این خطوط رو ایجاد کنیم. ولی قبل از اینکه وارد این قسمت بشیم، یه نکته رو راجع به سه قسمت پایینی باید بهتون بگم. سه قسمت آخر رو به لایت روم اختصاص دادم و قراره که تنظیمات نوری و رنگی یه سری از عکس‌ها رو ادیت کنم و به این صورتی که شما دیگه تصویر منو نمی‌بینید و فقط صفحه دسکتاپ منو می‌بینید. و بتونید اون تنظیمات رو به عنوان یک پریست آماده توی لایت رومتون ذخیره کنید. حالا بیایم وارد افتر افکتس بشیم. خب بعد از اینکه ویدیومون رو وارد افتر افکتس کردیم، با زدن کلیک راست روی اون گزینه نیو کامپ فرام سلکشن رو میزنیم. حالا اینجا دوبار روی ویدیو خودمون کلیک می‌کنیم که توی یک پنجره جدید برامون باز شه. حالا از این قسمت گزینه براش رو میزنیم. حالا اینجا باید گزینه‌های پینت و براش برامون فعال بشه. اگه شما این دو تا گزینه رو ندارید، میتونید از قسمت ویندو تیک این دو گزینه رو فعال کنید که براتون نمایش داده بشه. حالا از این قسمت شما میتونید رنگ خطی که می‌خواید بکشید رو مشخص کنید. و دقت داشته باشید که این گزینه رو روی سینگل فریم گذاشته باشید. از قسمت براش هم میتونید براش مختلفی که براتون قرار داده رو انتخاب کنید. همونطور میزان اوپاسیتی شو. حالا نشانگر فیلم رو توی اون قسمتی که میخوام ادیت رو انجام بدم میذارم و شروع میکنم به کشیدن اون خطوط. با زدن کلید پیج اپ و پیج داون یک فریم جلو میرم و خطی که دارم رو تکمیل میکنم. خوشحال میشم با سابسکرایب کردنتون از من حمایت کنید. منتظر سه قسمت پایانی و لایت روم باشید تا قسمت بعد.